ببینید دوستان، رنج دمای پرورش در مرغ‌های تخم‌گذار برامون یک رنج ثابتی نیست. سلام، امروز میخوام در رابطه با مدیریت استرس در مرغ‌های تخم‌گذار مطالبی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید لحظه لحظه زندگی مرغ‌های تخم‌گذار برامون اهمیت داره و اقتصاد ما در سالن وابسته به تولید مرغ‌های تخم‌گذار هست. به همین خاطر ما باید در استرس گرمایی و در سایر بیماری هایی که برای طیور اتفاق میفته یا در سایر مراحل مربوط به رشد و تکامل و تخم‌گذاری و تولید طیور تخم‌گذار باید حواسمون جمع باشه تا بتونیم در واقع تولید بیشتری بگیریم، محصول بیشتری بگیریم، بتونیم سود بیشتری هم از تولید خودمون داشته باشیم. به همین خاطر استرس گرمایی در طیور تخم‌گذار برامون اهمیت زیادی داره. در بعضی از مناطق ممکنه که ما بین 3 تا 4 ماه حتی 5 ماه تنش گرمایی داشته باشیم. حتی در مناطق گرمسیر ما ممکنه 4 تا 5 ماه استرس گرمایی رو تجربه کنیم. به همین خاطر نیاز داریم که در واقع دانش فنی مبارزه و مقابله با تنش‌های گرمایی رو بلد باشیم و بتونیم که خیلی راحت‌تر با این استرس مقابله کنیم. میریم به اصل مطلب و توضیحاتی که در این مورد باید خدمت دوستان ارائه بدیم. اصلا تنش گرمایی چیست؟ وقتی میزان حرارت در سالنمون به شدت بالا میره، ببینید دوستان، رنج دمای پرورش در مرغ‌های تخم‌گذار برامون یک رنج ثابتی نیست. یک محدوده است که اون محدوده از نظر کامفورتبل یا کامفورت زون برامون اهمیت بیشتری داره. یعنی که راحتی پرنده رو ما باید در نظر بگیریم. 23 تا 26 درجه سانتیگراد راحتی پرنده رو در پی داره و اینها میتونه برامون محصول خوبی بده و پرنده در این رنج دما یک آسایش خوبی داره، راحتی خوبی داره، ما میتونیم محصول خوبی بگیریم. این معنی پرنده کاملا تأمین میشه، خوراک پرنده به موقع داده میشه و هیچ مشکلی از این بابت نداریم. وقتی که دما به بالای 30 درجه سانتیگراد میرسه دیگه تنش‌های گرمایی یواش یواش شروع میشه. به همین خاطر ما در صدد این هستیم که راهکارها و روش‌های مربوط به تنش گرمایی رو به دوستان آموزش بدیم از طریق اسلایدهای مختلف، از طریق دفترچه راهنمای هایلان که بیشترین مرغ تخم‌گذار رو الان در کشور همین سویه هایلان تشکیل میده و از این طریق میخوایم که در واقع آموزش‌های لازم رو در اختیار دوستان عزیز قرار بدیم. دمای محیطی بالای 33 درجه سانتیگراد سبب افزایش مرگ و میر و کاهش شدید تولید میگردد، اما در دماهای کمتر استرس گرمایی اغلب سبب کاهش رشد و کاهش تولید تخم مرغ و ضعف پوسته تخم مرغ میشه. یعنی اگر ما میزان درجه حرارتمون بیش از 33 درجه سانتیگراد برسه ما استرس گرمایی رو تجربه خواهیم کرد، ولی زیر 33 درجه سانتیگراد رشد متوقف میشه و میزان تولیدمون هم پایین میاد، ولی در بالای همون 33 درجه سانتیگراد ما تلفات هم میدیم و کاهش رشد، کاهش تخم مرغ و بسیاری از بیماری ها که به استرس گرمایی مربوط میشه سراغ سالن ما خواهد اومد. در دمای بالا معمولا پرندگان و خصوصا مرغ‌های تخم‌گذار شروع به افزایش تنفس با عمق کم و دهان باز که به آن رفلکس گولار میگن. دوستان ببینید رفلکس گولار اهمیتش بسیار زیاد هست. عمق تنفس میاد پایین، دهان مرغ‌های تخم‌گذار باز میشه و حالت پنتینگ و له له زدن در اینها شروع میشه. به همین خاطر اهمیتش زیاده. ما باید در این برهه و در این دوره زمانی سریعاً کارهای مربوط به آغاز استرس رو در سالن شروع کنیم. اما تنظیم گرمای بدن مرغ تخم‌گذار به چه صورت هست؟ از چه روش‌هایی بدن مرغ تخم‌گذار شروع میکنه به تنظیم دمای خودش و مرغ خودش چه راهکارهایی رو برای خودش در نظر میگیره؟ نکته اول این که حالت کانوکشن داریم. ما اگر در این شکل دوستان مشاهده کنن حالت کانوکشن داریم که من این رو خدمت دوستان توضیح خواهم داد.
نکته دوم رادییشن داریم یا در واقع تشعشع رو داریم. نکته سوم evaporative cooling یعنی حالت تبخیر از دهان و سایر قسمت‌های بدن رو ما خواهیم داشت و نکته چهارم conduction یعنی در واقع ما حرارت رو انتقال میده، در واقع طیور از قسمت بدن خودش به سایر قسمت‌ها انتقال میده. حالا تک تک اینها رو دوستان ما مورد بررسی قرار میدیم. تبادل گرمایی یا همرفت یا کانوکشن در واقع دمای بدن با هوای خنک محیط اطراف منجر به کاهش دمای بدن پرندگان میشه. ببینید دوستان بالهاشو باز کردن و هوا در داخل بالهای طیور در جریان هست و این باعث میشه که میزان دمای در واقع طیور پایین میاد و اینها به صورت طبیعی خودش از طریق طیور انجام میگیره و ما در واقع خودمون شاید هیچ نقشی نداشته باشیم. نقش ما این هست که تهویه به درستی صورت بگیره، مدیریت تهویه رو داشته باشیم، مدیریت مهپاش رو داشته باشیم که بتونیم به تهویه بدن مرغ و به انتقال دما در بدن مرغ کمک کنیم. دومین مطلب بحث رادییشن هست یا تشعشع هست. امواج الکترومگنتیک سبب انتقال گرما از طریق هوا به اطراف میگردد که گرما به سطوح خنک در آشیانه منتقل میشه، یعنی گرما از بدن طیور به قسمت‌های سرد منتقل میشه. این هم روش‌هایی داره که اون روش‌ها رو در اسلایدهای بعدی خدمت دوستان توضیح خواهیم داد. نکته سوم evaporation cooling یا خنک شدن تبخیری هست. در این خنک شدن تبخیری دوستان افزایش تنفس با دهان باز رو داریم. سریع و کم عمق سبب افزایش میزان تبخیر آب از دهان و ناحیه دستگاه تنفس میشه و این عمل کمک به خنک شدن در واقع بدن طیور میکنه. اگر توجه داشته باشید از طریق تاج و از طریق ریش‌ها و از طریق دهان این evaporation cooling در واقع در بدن طیور اتفاق میفته. اینها مواردی هستند که خود طیور باعث میشن که در واقع اون انتقال حرارتی صورت بگیره. و نقطه چهارم رسانایی گرمایی یا انتقال گرماست یا کانداکشن هست که طیور در واقع در این حالت یک جایی رو پیدا میکنه که خنک باشه، در واقع پوشالها رو کنار میزنه که خود بدن خودش رو در واقع به روی سطح سیمانی بذاره و از این طریق بتونه دمای خودش رو به بیرون انتقال بده، یا روی سیمهای در واقع قفس‌ها میذاره. به هر طریق میخواد که این دمای خودش رو به محیط و اطراف خودش انتقال بده. این هم روش چهارم هست که اینها همش در واقع مربوط به خود رفتار در واقع یا بیهیویر میشه و رفتار طیور میشه که از این طریق طیور در واقع خودش رو میتونه تا حدودی در این استرس گرمایی مدیریت کنه. اینها مواردی بودن که دوستان هنوز ما استرس شدید نداریم، طیور در استرس آغازین هست و از این طریق میخواد در واقع دمای بدن خودش رو به نوعی کنترل کنه. اما چه اتفاقی در تنش گرمایی در واقع صورت میگیره که ما در واقع این رو خدمت دوستان از طریق همین شکل توضیح میدیم. ببینید دوستان درجه حرارت بدن در واقع به شدت بالا میره، همون بالای 30 درجه سانتیگراد یا 33 درجه سانتیگراد که در اسلایدهای بعدی ما اون تصویر اصلی رو خدمت دوستان نشون میدیم و توضیحات کافی و لازم رو روی تصویر خواهیم داشت. تنفس شروع میشه و در واقع تنفس شدید و با عمق بیشتر، له زدن، حالت پنتینگ شروع میشه و اگر این اتفاق بیفته ما فید اینتیکمون یعنی مصرف غذامون پایین میاد، میزان متابولیسممون پایین میاد، گروث پرفورمنس عملکرد رشدمون پایین خواهد اومد، ایمیونیتی یا در واقع ایمنیزایی بدن طیورمون پایین خواهد اومد و اگر اینها اتفاق بیفته مورتالیتی اتفاق خواهد افتاد، یعنی مرگ و میر در داخل سالنمون و در استرس گرمایی اتفاق خواهد افتاد. این رو در تصویر بعدی هم یا در توضیحات بعدی هم خدمت دوستان ما توضیح خواهیم داد. محدوده دما رو حالا بعضی از محققین بین 18 تا 25 درجه، بعضی از منابع بین 25 تا 28 درجه سانتیگراد در این محدوده مرغ‌ها میتونن راحت باشن، ولی بالای این محدوده دیگه مشکلاتی رو برای طیور
به وجود میاره. و اما واکنش مرغ تخم‌گذار به استرس گرمایی چی هست؟ ببینید دوستان، مصرف خوراکمون طبق همین جدولمون پایین خواهد اومد، تولید تخم پایین خواهد اومد، وزن تخم مرغ به شدت پایین خواهد اومد، کیفیت پوسته پایین خواهد اومد، ارتفاع سفیدمون در داخل پوسته پایین خواهد اومد و کیفیت داخل تخم مرغ هم به شدت پایین خواهد اومد. رشد بدن طیور کاهش پیدا خواهد کرد، تلفات افزایش پیدا خواهد کرد، عارضه خودخوری یا کانیبالیسم شدتش بیشتر خواهد بود، سرکوب سیستم ایمنی بیشتر خواهد بود. دوستان ببینید در رابطه با سیستم ایمنی این توضیحات رو من خدمت دوستان بگم که اگر ایمنی طیور پایین بیاد، هر اتفاقی ممکنه در سالن برای طیور پیش بیاد. بلافاصله بیماری ها حمله میکنن، بلافاصله مشکلاتی برای طیور به وجود میاد که قابل کنترل نیست بعضی هاشون و به شدت افت در واقع ضعف بدنی برای طیورمون پیش خواهد اومد. و نکته بعدی این که قابلیت جوجه درآوری در مرغ‌های تخم‌گذار و باروری خروس‌ها هم در هیت استرس یا استرس‌های گرمایی به شدت پایین خواهد اومد. همه اینها منجر به در واقع کاهش افت و بهره‌وری ما در سالن خواهد شد و در واقع خسارت می‌بینیم از این طریق و سودمون میاد پایین و چه بسا ممکنه اگر مدیریت غلطی داشته باشیم خسارت‌های بیشتری را هم در واقع متحمل بشیم. این رو هم خدمت دوستان توضیح دادیم. تنش گرمایی در مرغ اتفاق میفته در حین تنش گرمایی: فید اینتیک، اگ پروداکشن، اگ ویت، شل کوالیتی، آلبومین، هیت، گروث، مورتالیتی و همه اینها باعث خواهد شد که در واقع ما خسارت در داخل فارم خودمون داشته باشیم. اما کاهش تولیدات در اثر استرس گرمایی به چه عواملی بستگی داره و میزان تولیداتمون در استرس گرمایی کاهش پیدا میکنه و این به چه عواملی بستگی داره؟ یکی از نکته‌های خیلی مهم این است که حداکثر دما که گله در معرض آن قرار میگیره به دما بستگی داره. مدت زمان دمای بالا که میزان دمایی که ما در استرس هستیم و در هیت استرس هستیم چه مقدار طولانی هست. ممکنه 2 ساعت، 3 ساعت، 4 ساعت و یا بیشتر این اتفاق بیفته. میزان تغییرات دمایی، بالا پایین رفتن تغییرات دمایی و رطوبت نسبی دما، اینها مواردی هستند که در واقع کاهش تولیدات در استرس گرمایی رو ما خواهیم داشت. ارتباط میان دمای محیط و میزان رطوبت نسبی. دوستان ببینید استرس گرمایی یک اثر ترکیبی از دما و رطوبت نسبی هوا بر روی پرنده است که از آن به عنوان دمای تاثیرگذار یاد میشه. افزایش رطوبت هوا در هر دمایی سبب افزایش ناراحتی و استرس گرمایی پرنده میشه. تولید کنندگان باید با دقت دما و رطوبت محل خود رو پایش کنند، یعنی بررسی کنند، بلافاصله ببینند که دما بالا میره پایین میاد. و این رو هم از طریق وضعیت سالن، از طریق اقلیم و وضعیت هواشناسی میتونن دقیقاً اینها رو پایش کنند و مورد بررسی قرار بدن. بهترین روش برای خنک کردن سالن در دوره‌هایی که رطوبت هوا کمتر هست استفاده از مه‌پاش یا کولپت هست. اگر میزان رطوبتمون پایین باشه ما میتونیم در واقع از اینها استفاده کنیم. دوستان ببینید اگر رطوبت سالنمون بیشتر باشه ما نمیتونیم از اینها استفاده کنیم چون اینها خودشون ایجاد رطوبت میکنن و اگر دما هم بیشتر باشه اون حالت THI بالا برامون رخ میده، شاخص ایندکس شاخص گرما و رطوبت نسبی بالا میره و باعث تلفات و مرگ و میر در طیور میشه. اما در این تصویر میخوام توضیح کاملی در رابطه با ارتباط میان دمای محیط و میزان رطوبت نسبی رو خدمت دوستان توضیح بدم. دوستان ببینید در سمت چپ این تصویر هم ما در ذرات فارنهایت رو داریم هم درجه سانتیگراد رو داریم. از 20 درجه سانتیگراد تا 38 درجه سانتیگراد رو بررسی کردن، در همون دفترچه راهنمای هایلاین بررسی شده. نقاط سبز رنگی که شما مشاهده میکنید نقاط راحتی طیور تخم‌گذار هستند. اگر دمای ما 20 درجه سانتیگراد باشه تا 68% رطوبت هم قابل در واقع تحمل هست. اگر دمای ما
22 درجه سانتیگراد باشه، 69% رطوبت قابل تحمل هست. بعد از اون دیگه وارد فازهای بعدی میشیم و اگر دمای ما 24 درجه سانتیگراد باشه، ما 69% رطوبت رو هم در واقع قابل تحمل هست، میتونیم در واقع در دمای 35 درجه سانتیگراد و حتی در واقع اینها رو داشته باشیم. به همین خاطر نقاط سبز رنگ رو ما به نقاط امن و نقاط راحتی طیور در نظر گرفتیم و این نقاط سبز رنگ، ناحیه سبز رنگ، شاخص گرما برامون 70 هست. نیاز به هیچ اقدامی نیست، زمان خوبی برای آماده شدن در مقابل استرس گرمایی رو باید تجربه کنیم. یعنی بعد از این دیگه یواش یواش ما وارد فاز استرس گرمایی میشیم. نقاط زرد رنگ نقاط دوستان هشدار هستند. نقاط زرد رنگی که در اینجا مشاهده میکنید اینها نقاط هشدار هستند، به ما هشدار میده که استرس گرمایی داره شروع میشه و ما باید روش‌های خودمون رو در رابطه با استرس گرمایی در واقع به کار ببندیم. اما شاخص گرمایی بین 70 تا 75 درصد هست، یعنی THI ما بین 70 تا 75 درصد هست. شروع اقدامات کاهش استرس گرمایی در گله، افزایش میزان تهویه، افزایش سرعت فن رو داریم، استفاده از مهپاش رو داریم، پایش رفتار طیور و استرس گرمایی و اینها رو داریم که باید مورد بررسی قرار بدیم. اما نقاط نارنجی رو ما در تصویر داریم. این هم نقاط نارنجی هست دوستان در تصویر که اینها رو از طریق آمار و ارقام و از طریق تحقیقات این در واقع رطوبت و دما رو در آوردن که ما بتونیم خیلی راحت تر تسلط بر فارم مرغ تخم‌گذار رو داشته باشیم، بتونیم به راحتی از امکانات موجود در داخل فارممون استفاده کنیم. ببینیم که میتونیم از کولبد استفاده کنیم یا در واقع از مهپاش استفاده کنیم، میزان تهویه رو بالا ببریم، اینلت ها رو باز کنیم. همه اینها اون رفتارهایی که در رابطه با شاخص THI به ما میگن، ما میتونیم از این طریق در واقع سالن خودمون رو کنترل کنیم. اما میرسیم به نقطه در واقع نارنجی. نقطه نارنجی نقطه برامون خطر هست. شاخص دما بین 76 تا 81 درصد. وجود استرس گرمایی، اقدامات فوری باید انجام بگیره. افزایش میزان تهویه، استفاده از خنک کننده تبخیری همون کولپد هست. بر اساس میزان رطوبت نسبی استفاده از فنها، جابجا کننده هوا، مهپاش باید استفاده بشه. تنظیم جیره غذایی که بعداً توضیح خواهم داد که در تنظیم جیره های غذایی ما باید چه روش هایی رو در پیش بگیریم. کاهش مصرف خوراک، تنظیم عبور جریان هوا از بالای سر پرندگان با حداقل سرعت 1.8 تا 2 متر بر ثانیه و پر کردن دوره‌ای لوله های آب با آب خنک. اینجا منطقه خطر هست، حتما باید این اقدامات در استرس گرمایی در سالن‌های مرغ تخم‌گذار باید اتفاق بیفته. این هم یک امر مدیریتی است. مرغ خودش در اون حالتی که خدمتتون گفتم، اون 4 حالت، خودش رو مدیریت میکنه از طریق تشعشع، از طریق رادییشن، از طریق همرفت رادییشن و بسیاری از امکانات که طیور خودش میتونه خودش رو کنترل کنه. ولی وقتی کنترل از دست طیور خارج شد و دما به شدت بالا رفت، این روش ها رو ما باید در فارم خودمون اعمال کنیم. اما نقطه قرمز رنگ که نقطه بسیار خطر و نقطه تلفاتمون هست که در این نقطه دما به 38 درجه سانتیگراد میرسه و رطوبت هم به شدت بالا میره و شاخص در واقع به شدت بالا میره، شاخص THI مون بالا میره و تلفات طیور آغاز میشه. به شدت تولیدمون پایین میاد. تخم مرغ‌ها معمولاً یا اصلا تخم مرغی نداریم یا تخم مرغ‌ها پوستشون خراب هست، از بین میرن و کلی مشکلات برای خود طیور به وجود خواهد آمد. اما نقطه قرمز وضعیت اضطراری، شاخص گرما بیش از 81 درصد، وجود استرس گرمایی گسترده، از دستکاری پرندگان با هدف جابجایی یا واکسیناسیون حتما اجتناب بشه.
از خوراکدهی در طول گرمترین ساعت اجتناب بشه، شدت نور با هدف کاهش فعالیت پرنده و متعاقباً کاهش تولید گرمای بدن باید صورت بگیره. یعنی اینکه یک سری راهکارها هم در رابطه با آب و غذا باید ما در واقع انجام بدیم که این هم در اسلایدهای بعدی خدمت دوستان توضیح خواهم داد. در این تصویر هم ارتباط میان دمای محیط و میزان رطوبت نسبی رو به خدمت دوستان این مقدار توضیح میدیم. ببینید دوستان، محدودیت مناسب برای طیور 20 تا 25 درجه سانتیگراد که نقطه آبی رنگ هست. وقتی به 30 درجه سانتیگراد میرسه بدن میتونه دمای خود رو توسط راههای فیزیکی و شیمیایی که همون 4 روش هست کنترل کنه. دیگه بعد از این که دما به 35 درجه تا الی 40 درجه سانتیگراد میرسه دیگه اینجا محدوده مرگ هست، محدوده خطر هست، محدوده استرس شدید و بالا هست که راهکارها رو هم باید متناسب با دما و رطوبت داخل سالن داشته باشیم. در دوره‌ای که دمای محیط بالاست گله تقاضای مصرف آب بیشتری رو داره، یعنی میزان آب بیشتری میخورن. شما همون در واقع آب روزانه رو در نظر نگیرید، میزان آبش باید بالا باشه. در حالت عادی نسبت 2:1 هست، یعنی غذا اگر 1 کیلوگرم مصرف بشه 2 لیتر هم باید آب مصرف بشه. در تنش‌های گرمایی این میزان به 8:1 هم میرسه، یعنی 8 لیتر آب مصرف آب در مقابل 1 کیلوگرم مصرف غذا. این رو هم دوستان باید مد نظر قرار بدن. تنظیم جریان آب، اضافه نمودن آبخوری، نگهداری دمای آب زیر 25 درجه سانتیگراد که این خیلی مهمه. دوستان سعی کنند که در واقع تانکر آب خودشون رو عایق بندی کنن و دمای در واقع آب خودشون رو به 25 درجه و زیر 25 درجه سانتیگراد بیارن که ما از این تنش گرمایی بتونیم در واقع راحت بشیم. در مناطق سردسیر کشورمون باز ما تنش گرمایی داریم، منتها دوستانی که در منطقه جنوب و منطقه گرمسیری مرغ تخم‌گذار پرورش میدن کارشون بسیار سخت هست و باید این ابزارهای مدیریتی رو در سالن‌های خودشون اعمال کنند. استفاده از ویتامین و الکترولیت در آب مصرفی سبب جایگزینی کاهش سدیم، کلور، پتاسیم و بیکربنات در ادرار طیور میشه. یعنی در واقع ما باید اینها رو هم مد نظر قرار بدیم. اما راهکارهای علمی و عملی مقابله با تنش گرمایی: استفاده از مه‌پاش به مدت 2 دقیقه در هر 10 دقیقه، یعنی هر 10 دقیقه 2 دقیقه از مه‌پاش استفاده میکنیم. عدم تغذیه در ساعت گرم بین 12 تا 4، یعنی 12 ظهر تا 4 ظهر ما باید تغذیه رو متوقف کنیم که میزان درجه حرارت بدن طیور رو بالا میبره. تهویه مناسب با سرعت 2 متر بر ثانیه، عدم افزایش تراکم گله، واکسیناسیون در زمان صبح انجام بگیره. اگر ما تنش گرمایی هم داشتیم صبح ها باید این کار انجام بدید که دما کمی پایین‌تر هست. عدم استفاده از داروهای ضد کوکسیدیوز، بیکربنات 2 الی 3 کیلوگرم در تن، استفاده از بتائین در جیره که باعث میشه که در واقع میزان اون متابولیسم پایین‌تر بیاد و طیور به حالت راحتی تقریبا برسن. کاهش پروتئین جیره تا 2%، افزایش کولین به جیره، افزایش 2% چربی طیور، جایگزین غلات، یعنی اینها رو با هم دیگه جایگزین میکنیم. تغذیه در ساعت خنک و استفاده از ویتامین C 200 تا 300 میلی گرم در کیلوگرم و تهویه مناسب هم خدمت دوستان گفتیم که 2 متر بر ثانیه 1.8 تا 2 متر بر ثانیه ما تهویه‌مون باید باشه. سرعت بادمون باید طوری باشه که بتونیم به راحتی گرما رو به بیرون منتقل بدیم. تهویه مناسب هم که در این شکل دوستان مشاهده میکنن، ما از مه‌پاش ها دوستان استفاده میکنیم، از تهویه ها و فن ها استفاده میشه. اینها هم نقاط سبز رنگ قفس های مرغ تخم‌گذار هستند که در واقع باید مدیریتمون طوری باشه که هوا به راحتی در داخل قفس ها جریان پیدا کنه. نکته خیلی مهم که در این تصویر مشاهده میکنید بحث جمع‌آوری کود هست. دوستان ببینید در پایین کودهای مرغ تخم‌گذار رو ما در سالن داریم. اینها خودشون وقتی روی هم انباشته میشن تولید حرارت میکنن. اینها رو ما باید سریعا در استرس های گرمایی و تنش های گرمایی جمع‌آوری کنیم که این میزان حرارت رو از داخل سالنمون در واقع کاهش بدیم. میرسیم به زمانهای تغذیه. اینم برامون
اهمیتش بیشتر هست. از روی شکل من این رو خدمت دوستان توضیح میدم. دوستان ببینید ما یک پروواید فید داریم در اینجا و یک ساعت داریم، یک زمانبندی داریم و این زمانبندی از نظر خوراکدهی در فارم‌های مرغ تخم‌گذار برامون اهمیت خیلی زیادی داره. این چرخه رو دوستان اگر بتونن یاد بگیرن میتونن بر اساس همین چرخه خوراکدهی خودشون رو به راحتی در واقع انجام بدن. البته بستگی داره به نوع مرغی که پرورش میدیم، به اقلیم، به رطوبت، به دما، ولی این به هر حال میتونه خیلی کمک کنه به دوستان که بتونن تغذیه خودشون رو انجام بدن. بین ساعت 4 تا 6 در واقع قبل از ظهر، یعنی طرف صبح، پروواید فید رو داریم میتونیم غذا بدیم، یعنی تا ساعت 12 دوستان ببینید ما در این رنج تا ساعت 12 دستمون باز هست، هوا خنک هست، ما میتونیم در واقع خوراکدهی خودمون رو داشته باشیم. بین ساعت 12 تا ساعت 4 همین رنج رو دوستان ببینید نوشته که no feeding drinking water flash. در اینجا ما آبدهی رو در واقع باید به شدت ادامه بدیم، آب رو در اختیار طیور قرار بدیم، آب خنک رو در اختیار طیور قرار بدیم. از طرفی غذادهی دیگه اینجا در این دما که حرارت داخل سالنمون بالا هست ممنوع هست، اینو باید خودمون کنترل کنیم. میرسیم به یک ناحیه دیگه از غذادهی یا خوراکدهی و مسئله مربوط به کنترل دما و رطوبت. از ساعت 4 تا ساعت 8 بعد از ظهر ما باز میتونیم با احتیاط غذادهی خودمون و خوراکدهی خودمون رو داشته باشیم. از ساعت 8 تا 1 شب ما در واقع هیچ اقدامی رو انجام نمیدیم، البته اقدام تغذیه‌ای رو انجام نمیدیم. آب سر جای خودش هست، آب خنک سر جای خودش هست. مدیریت تهویه رو باید داشته باشیم، مدیریت کولپد، مهباش، اینا باید سر جای خودش باشه. منتها زمانهای تغذیه که اینجا ذکر کردیم خدمت دوستان، اینها باید مد نظر عزیزان قرار بگیره. و بعد از ساعت در واقع 1 روز بعدی شروع میشه و باز میتونیم در ساعت 12 غذادهی خودمون رو، پروواید فید رو میتونیم انجام بدیم. در واقع منظور این شکل و این تصویر این هست که ما خوراکدهی رو باید در زمانهای خنک انجام بدیم. در زمانهایی که میبینیم درجه حرارت بر اساس ترمومتر ما بسیار بالا هست، دوستان این رو قطع کنن تا متابولیسم انجام نگیره، میزان حرارت بالا در بدن طیور انجام نگیره، تا در واقع ما تلفات رو پایین بیاریم و بتونیم از این استرس گرمایی که برای فارم خودمون به وجود اومده بتونیم به راحتی و بدون دادن تلفات و مشکلاتی که برای طیور به وجود میاد عبور کنیم. اما آخرین مطلبی که خدمت دوستان توضیح خواهیم داد بحث میزان جابجایی هوا هست. دوستان ببینید اینم مال در واقع شرکت هایلاین هست که از اونجا گرفتیم، آدرسش هم در اینجا هست، میتونن دوستان به آدرسش هم مراجعه کنند. و جابجایی هوا رو ما در این تصویر داریم. جابجایی هوا به این صورت است که 2 تا سویه رو مورد بررسی قرار داده از هفته اول تا زمان تخم گذاری که بتونن در اینجا جابجایی هوا را به طوری مدیریت کنند. درجه حرارت رو ما از 10 تا 32 درجه سانتیگراد داریم. در هفته اول W36 و HLB یعنی هایلاین B و هایلاین C6 رو ما در اینجا میزان جابجایی هواش رو داریم که 340 و 360 هست. برای این هر دو جابجایی هوا با هم دیگه متفاوت هست. اینو یه مقدار بیشتر خدمت دوستان توضیح بدم که 340 و 360 و این اعداد و ارقامی که اینجا میبینیم اینها چی هستن. دوستان ببینید 1-2 مورد رو من در اینجا توضیح میدم، بقیه‌اش هم به همین منوال هست. در جدول پایینی به صورت فارنهایت و در جدول بالایی به صورت درجه سانتیگراد توضیح داده شده. 340 و 360 حالا چی هست برای W36 و هایلاین B؟ این رو ببینید دوستان، 340 در واقع متر مکعب به ازای هر 1000 پرنده میزان حرکت در واقع هوا رو ما اینجا داریم.
در هایلاین بی 360 در واقع متر مکعب، در هفته سوم 510 متر مکعب، در هفته مثلا ششم 1020 متر مکعب. منتها یک چیزی که اینجا اهمیتش خیلی زیاد هست اون این که دمای 32 درجه سانتیگراد برای فارم‌های طیور تخم‌گذار بالا هست و اگر شما مشاهده بفرمایید در درجه حرارت 21 درجه سانتیگراد 170 و 180 متر مکعب درجه حرارت رو ما برای انتقال هوا داریم. یعنی در واقع تهویه‌های ما انتقال هوا رو 170 تا 180 متر مکعب بر ساعت به ازای هر 1000 پرنده رو در واقع اینجا خواهیم داشت. اینها در واقع نکات مدیریتی هستند. شما میتونید در واقع در فارم خودتون میزان تهویه و جابجایی هوا رو از طریق همین جداولی که خدمت دوستان ما توضیح میدیم داشته باشید. به ازای هر 1000 پرنده اگر میزان پرندتون 5000 و 10000 شد، این میزان رو ضرب در 10 میکنید و میتونید از اونجا جابجایی هوای خودتون رو هم در واقع داشته باشید. امیدوارم این برنامه مورد توجه دوستان واقع شده باشه. با توجه به این که کره زمین در واقع دماش همه ساله مقدار بالا میره، حتی به صورت جزئی هم اقلیم‌های گرم در واقع گرمتر میشن، اقلیم‌هایی که معتدل هستن به سوی گرما میرن. به همین خاطر ما نیاز داریم که اطلاعات بیشتری در مورد استرس‌های گرمایی بدونیم، ببینیم که از آب به چه صورت استفاده کنیم، تغذیه‌مون رو به چه صورت کنیم، از تهویه‌ها به چه نحوی استفاده کنیم تا بتونیم استرس گرمایی خودمون رو در فارم پایین بیاریم و با حداقل خسارت از این مرحله عبور کنیم تا بتونیم مرغ‌های سالم و شاداب و مرغ‌های تولید کننده خوبی برای فارم خودمون داشته باشیم. دوستان توجه داشته باشن لینک همین PDF که خدمت دوستان توضیح داده شد در خود کپشن لینکش اونجا گذاشته خواهد شد. دوستانی که میخوان استفاده کنن میتونن از همونجا دانلود کنن و مورد استفاده قرار بدن. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر در رابطه با استرس گرمای دوستان سوال داشتن حتما برامون کامنت کنن تا به سوالات دوستان هر چه سریعتر پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.